خب یعنی وزید جان امکانه گفت که ای توانستی گل معنا شکفت. عرض ادب و احترام دارم خدمت شما همیاران عزیزم. الان خانم گلابی جمینی آمدن با دستی پر مقالاتی از فارن پالیسی ابزرور، همینطور سه مقاله دست کم از فارن پالیسی است، یک مقاله از تایم مگزین، مقاله از واشنگتن پست، نیویورک تایمز و مجددن فارن پالیسی. جالبه. اما یکی از اونا که به نظرم خیلی جالب بود و نشون میده که چقدر مسئولان محیط زیست دارن در این زمینه تغافل میکنند و آدرس اشتباهی میدن، گزارش گاردین از وضعیت خوزستان، چگونه خوزستان از یک سرزمین سبز تبدیل داره میشه به یک سرزمین بی آب و علف، لم یزرع. خوب گوش کنید، میگه در افق آسمان آبی تیره می شود و هوا حالت مهالود به خودش می گیرد و بلافاصله رنگ سبز روشن پیدا می کند مثل یک برکه. تنها برای لحظه ای به نظر می رسد که ریزش باران نزدیک است، چرا که ناگهان حرارت فروکش می کند و باد وزیدن می گیرد. اما درست در همین لحظات است که طوفان خاک سر از زمین بر می کشد و به زودی تاریکی سایه گستر می شود و خورشید در آسمان ناپدید. در این لحظات است که مردم خوزستان با ترس به سوی پنجره ها می دوند و آنها را می بندند و هواکش ها را خاموش می کنند. بعد میگه الان این طوفان های بی سابقه ای که ایجاد شده در شهرهای اهواز و سوسنگرد و دسفول، چند سالی است که این بحران رو به شدت گذاشته و گفته میشه که منشأش به پشت مرزهای ایران میرسه، اما آلودگی آب و هوای این منطقه به تغییرات در آب و هوای ایران و خشک شدن دریاچه های شادگان و هورالعظیم و همچنین رودخانه های کارون و کرخو و بقیه و همینطور مهمترین منابع آب منطقه مربوط است و پایین آمدن سطح آبها و وارد شدن آبهای آلوده کارخانجات که این منابع آبی را به طور خطرناکی سمی کرده است. بنابراین درسته ممکنه بعضی از مشکلات ناشی از همین، یعنی منشأ بیرونی داشته باشه، ولی واقعیت اینه که متاسفانه منشأ داخلی داره. همین امروز مجددا اعلام شد که در 15 استان کشور دوباره گردریزها دارن بیداد میکنن. یکی این بود، یکی مقاله نشریه ابزرور بود درباره تراژدی بزرگ در سواحل مدیترانه و تایید که در میگه هر روز بسیارند کودکان یتیم و رنجور و گرسنه که در میانه امواج مدیترانه فریاد کمک هایی سر میدهند و فریادی نیست. قربانیان این سفر دریایی طعمه کوسه ها میشوند و اضافه میکنه که این در حالی است که سیاستمداران در سراسر اروپا مرتب سخنانی بر ضد مهاجران و همینطور پناهجویان بر زبان میآورند. بعد میگه دلیلش هم اینه که اینا ملاحظات سیاسی دارن رجال، انتخابات نزدیکی در بسیاری از کشورهای اروپایی، انگلیس هم به صراحت گفته که از پروژه نجات و حمایت از پناهجویان آفریقایی حمایت نمیکنه. میگه اغلب این سیاستمداران و احزاب اروپایی نگرانند که حمایت اونها از گروه پناهجو یا حمایت از طرح نجات قربانیان باعث خشم مردم بشه در انتخابات به اونها رأی ندهند. خیلی اسباب تأثیر چندی مقاله دیگر. اما برای بار دیگر عالی ترین شخصیت کمیته خارجی سنای ایالات متحده آمریکا، یعنی کروکر سناتور، اینه تأکید روی بازرسی های اتمی از به اصطلاح از تأسیسات نظامی ایران. میگه باید این در دستور کار دولت آقای اوباما باشه و در این زمینه تکلیف کاملا روشن باشه، در غیر این صورت امکان بسته شدن قرارداد نهایی وجود نداره. اما فارن پالیسی هم پیش بینی کرده که پرونده اتمی ایران
به رئیس جمهوری بعدی ایالات متحده آمریکا واگذار بشه. از بازرچه موسیقی عبور میکنیم همیانانه و بار میگردیم و در خدمت شما خواهیم بود. بگو یا عاشق و بیماری کیستی؟ من عاشق تو هم، تو بگو یاره کیستی؟ عرض ادب مجدد خدمت همیانان عزیز و ارجمندم. همیانان عزیز، آقای دکتر محسن سازگارا شخصیتی است که بسیار میداند، تجربیات فوق‌العاده‌ای داشته. این تجربیات به عنوان تجربیات تاریخی باید در اختیار نسل‌های دیگر هم قرار بگیره. این که من از ایشون درخواست کردم، تقاضا کردم که دعوت بنده رو بپذیرن در این برنامه، به اصطلاح تمرکز کنن روی خاطرات، روی گذشته خودشون، خانواده خودشون، اطرافیان، چگونه درگیر مسائل انقلاب شدن، دوره بعد از انقلاب، بعد خروج از ایران، دورانی که در اینجا داشتن. به نظرم همش شنیدنی سواد، یک جور اینها همه ثبت و ضبط شد. از اون با دکتر روزاده هم صحبت میکردم در لس آنجلس، هم همین نظر رو داشت، چون اغلب از دکتر
محسن سازگارا به عنوان یک تحلیلگر بهره‌گیری میشه تا مثلا مسائل روز رو ایشون تجزیه و تحلیل بکنه، ما رو در جریان مسائل مربوط به ایران قرار بده. حالا این بار امیدوارم که بتونیم در این زمینه مفید واقع بشیم، بتونیم با عرضه این خاطرات کمک بکنیم به آگاهی های بیشتر نسل جوان نسبت به میهن خودش، تاریخ مملکت خودش، نسلهایی که توی مملکت زندگی میکردن و روزگار قبل از انقلاب، بعد از انقلاب و دوره تبعید. دکتر سازگارا درود بر شما، خوش آمدید. ممنونم. سلام آقای میبودی، خیلی تشکر میکنم از اینکه من رو دعوت کردید و فرصتی خواهد بود که کمی راجع به زندگی من صحبت بکنیم، ولی من فکر کنم زندگی من انقدر مهم نباشه. سعی خواهم کرد در این مسیر در واقع دوربینم رو به جای اینکه بیشتر به خودم وصل باشه در هر مقطعی هم بگردونمش و اون مقطع جامعه رو تا اونجایی که ممکنه برای بینندگان باز بکنم. تشکر. ما پشت سر شما یک شومینه ببینیم سنتی، یک تاخچه میبینیم، تاخچه هم سنتیه، کلی عکس میبینیم، یه توضیح راجع به این تصاویر بدید. اینجا در واقع زیرزمین منزل ماست در واشنگتن. این شومینه که خب اینجا بوده با چوب میسوزه، اون تاخچه هم از یک چوب بزرگه که حالا روش رنگ سفید زدیم، دوتا از این چراغ آمریکایی ها درسته که روغنم یکیش نداره، ولی عکسایی که میبینیدم عکس کودکی خود من، خانومم و دوتا پسرام هستش که همگی در سنین 2-3 سالگی این عکس ها برداشته شده. چقدر جالب، چقدر. دکتر سازگار عزیز، به من بفرمایید که شما در کجا اول به دنیا آمدید، در کجا، در کدام محله، در کدام شهر، کدام محله اول؟ من بچه تهرانم، بچه تهران درواز دولاب خیابون ساسان هستم، در اونجا به دنیا من، خیابون شهباز که الان شده 17 شهریور، نرسیده به اون درواز دولاب، خیابون ساسان، اونجا به دنیا آمدم و تا 5-6 سالگی از ترکشی کردیم توی خیابون خورشید بودیم، یه کمی بالاتر اون طرف میدون جاله، میدون شهدای فعلی، و بعد هم رفتیم به انتهای خیابون دلگشا، تو خیابون فرح‌آباد اون روز، پیروزی امروز، برق فیروز و کوچه بهشت. اونجا دیگه رفتم دبستان، تا آخر دبیرستان کلاس 12 بچه اون محل بودیم، کمی بالاتر از 400 دستگاه به دلیل شهرتی که 400 دستگاه در فوتبال داشت و مسابقاتی که برگزار میکرد، همه محله های اطراف از جمله محله ما هم تحت تاثیر فوتبال محلی و بازی تو کوچه و خیابون بود. طالب رئیس خونه کی بود، پدر یا مادر؟ من پدرم کاسب بود، مغازه دار بود و طبیعتاً کاسب صبح ساعت 7-7:30 حد اکثر از خونه بیرون میرفت و شب ساعت 9-9:30 برمیگشت. کاسبی که 7 بچه داشت، من بچه ششمی هستم. شده. و مادرم خانه‌دار بود، هر دو فوت کردن، خدا رفتگان شمارم بیامرزه. هر دو در واقع طبیعتاً زن خونه رئیس خونه میشه و همه جا خانم ها مدیر منزل هستن، صرف نظر از اینکه بیرون کار بکنن یا نکنن، به هر حال مدیر گرداندن خانواده هستن. مادر من هم همینطور بود، با مدیریت خودش در واقع منزل رو میگردون. پدر همینقدر که میتوانست نانآور 7 بچه و در واقع 9 سر عائله باشه، خودش هنری بوده. جالبه. اون وقت این بچه ها، بالاخره مادر شما به تنهایی مدیریت یه خانه رو به عهده داشته، فرمودید جمعاً 9 نفر بودید، بچه ها چه سرنوشتی جمعاً پیدا کردن تحت مدیریت این زن و نانآور خانه که پدر شما باشه؟ همگی درس خوندن، همگی درس، نسبتاً هم خوب درس خوندن. خواهر بزرگ من که بچه اول بود، دکترای جامعه شناسی گرفت و استاد دانشگاه تهران بود و بازنشسته شده، الان
دیگه تدریس نمیکنه. برادر من، برادر بزرگم که بعد از خواهرم بود وارد دانشکده افسری شد، افسر شد، بعد خلبان هلیکوپتر شد و تا فرماندهی هوا نیروز بالا رفت، در اون جمع شورایی که فرماندهی هوا نیروز رو داشتن در تمام دوره جنگ ایران و عراق، عملا هوا نیروز رو با بیش از 3000 هلیکوپتر خیلی خوب اداره کردن و بعد از جنگ هم با اصرار خودش رو بازنشسته کرد، تیمسار شده بود ولی گفت من دیگه نمیتونم توی این ارتش کار بکنم. برای اینکه یه استدلال ساده‌ای داشت، میگفت من طبق تربیتم باید که جانم رو فدای مملکت بکنم، ارتشی هستم، ولی این دستگاه ارتش به 1001 زبون حاکمین مملکت به من میخوان بقبولونن که این مملکت مال من نیست و مال دیگرانه و دوچار تناقض هستم. این بود که خودش رو بازنشسته کرد و رفت در مغازه پدر ما ایستاد. من برادر سومم مهندس صنایع غذایی هستش از دانشگاه پهلوی شیراز، فوق لیسانس هم بعدا در همین رشته گرفت ولی وارد کار دیپلماسی و وزارت خارجه شد تا مقام سفارت و مدیر کل تشریفات بالا رفت، ولی خب چون خیلی عنصر راضی نبود و تن به خیلی چیزایی که در وزارت خارجه میگذره نمیداد، او هم بازنشسته شد و الان بازنشسته یه وزارت خارجه است. برادر بعدی من دندان پزشک شد از دانشگاه ملی و تخصصش رو هم از امریکا گرفت، استاد دانشگاه ملی بود و مطب هم داشت و داره، اما او رو هم بلافاصله به 30 سال خدمت که رسید بازنشسته کردن، به افتخار بازنشستگی نائلش کردن و دیگه الان تدریس نمی کنه. خواهر بعدی که جامعه شناسی خوند، سالها در کتابخانه و بخش جمع‌آوری کار اطلاعات و اینفورمیشن سازمان انرژی اتمی ایران کار میکرد، اما او شاید زود هنگامتر از بقیه خودش رو بازنشسته کرد برای اینکه فرزندانش رو نگه داره و بعد من هستم و بعد از منم برادر کوچکترم هستش که بیشتر به ادبیات علاقه داره، داستان نویسی و شعر و شاعری و مسائلی از این هست. طبعه. مشوق شما برای تحصیل مادرتون بود؟ مشوق بله مادر. بله، البته پدر من هم دوست داشت بچه ها درس بخونن، برای اینکه خودش بسیار با سختی بزرگ شده بود، در از 5 سالگی کار کرده بود و گاهی میگفتش که دستاشو نشون میداد و میگفت اگر قرار باشه قیامتی باشه منو ببرن جهنم، خدا رو استیضاح میکنم، برای اینکه این دستا از 5 سالگی کار کرده. البته مرد بسیار باهوشی بود، نزد خودش سواد آموخته بود و کاملا با سواد بود و اهل مطالعه بود. آدمی هم بود که دوستانش در مغازه همه تحصیل کرده های دوره رضا شاه بودن، یا مهندس بودن، یا تیمسار بودن، یا دکتر طب بودن و حلقه دوستانش همه تحصیل کرده بودن و من یادم بچه بودم گاهی در مغازه پدرم میرفتم، خیلی این دوستانش رو دوست داشتم. الان تقریبا همشون فوت کردن. بسیار خوشمحضر و خوشمشرب بودن و فهمیده و تحصیل کرده و دوره هم میشستن در مغازه گل میگفتند و گل میشنفتند. مادر من هم آقای میبودی شاید بشه گفت یکی از اون قربانیان اجبارهای حکومت. این دفعه او در واقع قربانی اجبار به بیهجابی شد، برای اینکه در دبستان خیلی شاگرد اول بوده، خیلی سائی و زرنگ بوده خودش تعریف میکرد، اما کلاس 6 که میشه، تصدیق به اصطلاح 6 ابتداییشو که میگیره، برای دبیرستان حکم کرده بودن که دخترها باید نه فقط بیهجاب باشن بلکه باید که دامن کوتاه بپوشن، لباس پیشاهنگی بپوشن. مادر بزرگ من که او هم زن باسوادی بود ولی خب یتیم بچه‌هاشو بزرگ کرده بود، ظاهرا این رو طاقت نیاورده بود و مادر من رو از صف در آورده بود و مادرم نقل میکرد میگفت من 3 روز فقط گریه میکردم چون واقعا دوست داشتم درس بخونم.
بعد گذاشتنش کلاس ماشین نویسی و در واقع سرش رو 2-3 ماه گرم کنن، بعدم شوهر کرده بود دیگه، در 15 سالگی شوهر کرده. ولی خودشون علاقه داشتن که مدرسه برن. خیلی خیلی مادر من تمام شعرهای دبستانش رو یادش بود و خیلی هم علاقه من به سیاست بود. من مطمئنم اگر اون مشکل پیش نیومده بود یا مادر بزرگ من کمی تولرانس نشون داده بود، اجازه داده بود مادر من درس بخونه، قطعا میرفت دانشگاه، میرفت و وارد سیاست میشد. میرفت احتمالا وکیل میشد و وارد مثلا پستای سیاسی میشد. پس سیاست در خانه شما ژنتیکه. حداقل از سمت مادر ژنتیکه. جالب. سهم مذهب چقدر بود توی محلتون؟ ببینید، ما در یه محله شاید متوسطی زندگی می کردیم. خیلی محله مذهبی قدیمی نبود. محله نوساز بود. اگرچه حالا تو همون محل تکیه و حسینیه محرما به پا می شد، سر تای اون خیابون دلگوشه مسجد یاسین هم بود و، ولی خیلی مثل مثلا دوربر خیابون ایران و اونجاها که خیلی محله های مذهبی است، اینطوری نبود. نیرو هوایی اون محله بیشتر نوساز بود، داشت ساخته میشد. اوایل که رفته بودیم که خیلی جاش بیابونی بود، برای ما بچه ها خوب بود که فوتبال بازی میکردیم توی بیابونیاش، ولی بعد هم نبود. نسبتاً خونه ما آقای میبودی، خونه مادرم اهل نماز و روزه بود، پدرم هم نماز میخوند، ولی اعتقادات خاص خودش رو داشت پدر من راجع به دین و پیغمبر و خدا و هر چیزی. اما منزل ما منزل آزادی بود. آزاد. یعنی خواهر و برادرها همه، یه زمانی من وقتی وارد دانشگاه صنعتی آریامه شدم، ما 6 تا دانشجو تو خونه داشتیم و برادر بزرگ منم داشت دانشگاه عالی ستاد رو میگذرون، افسر بود ولی در واقع او هم داشت درس بخون. بزنه به تخته. خیلی همیشه بحث در جریان بود، کسی هم کسی رو اجبار نمیکرد توی منزل ما. نه پدرم نه مادرم، نه به نماز خوندن، نه به روزه گرفتن، نه به از این تربیت های اجباری و اینا خوشبختانه در منزل ما نبود. یه چیزی هم یادمه، من چون خیلی از کلاس 11 مذهبی شدم، مادرم چند بار به من میگفت پسر جان هر کاری میکنی بکن، اما آخوند تو خونه ما نیا، برای اینکه بابات این یکی رو دوست نداره. و چون من شاگرد چند تا از روحانی ها بودم، دوره بود توی خونه های دوستان، مادرم میگفت تو یکی نمیتونی، نوبت تو میشه نمیتونی بیاری، بابات با من شرط کرده که خونه نیست ولی حفظ امانت چه باید کرد، آخوند توی خونه نباید کرد. جالبه، تو خونه ما هم تقریبا همین حالت بود، یعنی حالت نیمه مذهبی داشت. بعضی‌ها نماز می‌خوندن، بعضی نمی‌خوندن، بعضی روزه می‌گرفتن، بعضی نمی‌گرفتن، ولی همونطور که شما گفتی یه آزادی نسبی هم در منزل ما الان فرمودید، برای من این قضیه خیلی آشناست. تقریبا میشه گفت خیلی خانواده ایرانی اینجوری بودن و اینم به نظرم یه پدیده است تو خاورمیانه، یعنی کشور ما واقعا میگن مستثناست، حق دارن و خیلی خانواده. حالا نمیدونم این تربیت مربوط به دوره رضا شاه میگه میشه، از اون زمان بود که بالاخره خانواده ها اندکی با مفهوم آزادی آشنا شدن، سعی کردن اون رو تسری بدن. خود شما انقلاب مشروطه، یعنی از پشت انقلاب مشروطه، پشت انقلاب افکار اومد و نوزی کرد. قابلا درسته. خب به من بفرمایید که خود شما این چرقه مذهبی از چه زمانی و کی باعث شد؟ از بین چهرهای خیلی معروف که اون زمان مورد توجه جامعه روشنفکری ما بودن، مثل آقای دکتر علی شریعتی یا جلال آل احمد، کدام یک بیشتر رو شما اثر گذاشت؟ و بعضا حتی مثلا احمد فردی که خود من ماهای طولانی بهش مصاحبه میکردم و گفتگو میکردم، دم الان این گروه های به اصطلاح صاحب زمانی اینا آمدن دو این مجموعه به اصطلاح مجموعه مصاحبه های بنده با آقای فردید رو جمع آوری کردن، روی اینترنت گذاشتن، تو چه طرفدارانی هم دارین آقای فردید. برحال گوش میکنیم آقای دکتر. من دوره دبیرستان که وارد شدم، خب وارد دبیرستان فیروز بهرام شدم که دبیرستان زرتشتی ها بود، خیلی تجربه خوبی بود برای من، برای اینکه از همه ادیان داشتیم غیر از
زرتشتی ها که شاید نصف کلاس بودن، نصف دیگه کلاس هم مسلمان داشتیم، یهودی داشتیم، مسیحی داشتیم و با هم هم قرار گذاشته بودیم همشاگردی ها. یک روزی می رفتیم معبد زرتشتی ها که بغل مدرسه بود، یه روز می رفتیم کنیسه، یه روز می رفتیم کلیسا، سعی می کردن، یه روز رفتیم مسجد هدایت، من دوستانمون رو بردم. آفرین. یعنی اینقدر انعطاف بود در بین بچه ها؟ بله، این همه مدرسه خیلی پلورالیستیکی بود به اصطلاح، و سعی می کردیم با عقاید همدیگه آشنا بشیم. من دوستان خیلی خوبی در بین همکلاسی های زرتشتی و یهودی و ارمنی و مسیحیمون داشتم. باهایی هم داشتی در مدرسه‌تون؟ باهایی؟ من یادم نمیاد، نه، تا اونجایی که من خاطرم میاد عجیبم هست. من به دوستان بهایی‌مونم الان میگم عجیبه، من در طی دوره تحصیل، بعد دانشگاه، بعد خارج از کشور و غیره، نه در فامیلمون، نه در حلقه دوستان دور و نزدیک به بهایی، دوست بهایی برخورد نکردم. جالبه، به ضد بهایی هم برخورد نکردم. جلد. یعنی اون انجمن ضد بهاییت که حجتیه نداشتم. شاید البته اون دلیل بود که خب خیلی آدم سیاسی بودم، بعدن اونا خیلی با سیاسی ها نزدیک نمی شدم. به هر حال من خیلی تو دوره دبیرستان به کتاب، به رمان، البته رشتم ریاضی بود، دوست داشتم ریاضی و فیزیک رو، ولی واقعا اصلی ترین سرگرمیم خوندن رمان و داستان و اینها بود. و به جرئت میتونم بگم شاید به کلاس 10 و 11 که رسیده بودم دیگه بسیاری رمان های اصلی ادبیات جهان رو که به فارسی ترجمه شده بود و آثار بسیاری از نویسندگان طراز اول ایرانی رو خونده بودم، دوستم داشتم. خودم هم گاهی داستان هایی می نوشتم، موضوعی انشا رو می کردم داستان، حیف که ندارمش، بعضیش رو هنوزم یادم میاد، داستان های کوتاه خوبی می شد به نظرم اگر حالا پخته تر می شدم. و جاذبه ادبیات درم بود، ولی خب رفتم ریاضی برای اینکه خب فکر می کردم آدم درس خون باید بره اونجا. و از همین راه گذر یه مقداری شروع کردم به کلاس 11 بودم دقیقا خاطرم هست که زندگی نامه های پیامبر اسلام رو چند تا خوندم، توجه هم جلب شد و رفتم قرآن رو خوندم، یک بار از اول تا آخر خوندم، کم و بیشم عربیشو میفهمیدم، البته با کمک ترجمه فارسی هم خوندم. به فکر فرو رفتم، یعنی واقعیتش این کتابو یه بار از اول تا آخر که خوندم بستمش، گفتم نه، من بطور برگردم یه بار دیگه بخونمش. یعنی ابتدا به ساکن کسی مشابه شما نبود؟ نه اصلا. عجب. اتفاقا درست برعکس، یعنی من وقتی که خوندم و بعدم علاقه‌مندتر شدم، دنبال کردم و تصمیم گرفتم نماز بخونم، به کلاس 12 نرسیده بودم، تصمیم گرفتم نماز بخونم، روزه بگیرم و در واقع این ریچوال ها و آداب و رسوم مذهب رو انجام بدم. 15 خرداد پیش آمده بودی؟ هنوز نه. 15 خرداد رد شده بود. ها رد شده بودی. خب با همینجا رو تا الان سال 1350 تقریبا. ها 1350 بسیار عالی. پس تو همینجا رو داشته باشید. در سال 1350 هستیم همگنانم. این بخش نخست بود از یه گفتگوی جالب به شخصیت صاحب نظر آقای دکتر محسن سازگارای عزیز. من به شما شب بخیر میگم در واشنگتن دی سی تا هفته آینده.